بعد از یک آسیب دیدگی زانو یا جراحی زانو، شایع ترین عارضه‌ای که بیماران دچارش میشن عدم توانایی در صاف کردن کامل زانوشونه. نکات مهم و علمی و تمرینات دقیقی وجود داره که بدون دونستن و رعایت دقیق اونها شانس صاف شدن زانو و درمان کامل شما بسیار پایین میاد. در این ویدیو چند تا تمرین و نکته ساده میگم که بتونید به حالت عالی اولیه برگردید و این تمرینات انجامشون راحت و ارزونه، چون در خونه انجام میشه و به وسایل خاصی نیاز الزامی نداره و بدون وسایل هم میشه انجامشون داد. سلام میکنم بهتون، خیلی خیلی خوش اومدید. من دکتر نیما هستم و این مجله سلامتی دکتر نیماست که سعی میکنم در این کانال تجربیات و مطالعاتم رو در حرفه پزشکی به صورت ویدیوهای آموزشی با شما به اشتراک بذارم و همیشه سعی میکنم که مطالبم بر اساس علم روز و تحقیقات و آزمایشات دانشمندان باشه. این عارضه که بسیار شایع هست باعث میشه فرد نتونه راحت راه بره، لنگ بزنه، یک اندام یعنی یک پا از اون یکی پا کوتاه‌تر بشه و درمانش اگر به سرعت اتفاق نیفته این درمان سخت و سخت‌تر میشه و حتی میتونه این عارضه به صورت دائمی برای فرد باقی بمونه. علت ساخت این ویدیو این هست که من خودم دچار آسیب دیدگی شدم و رباط صلیبی یک زانوم پاره شده و قبل از اینکه بتونم وارد پروسه عمل بشم حتما باید صاف شدن کامل زانوم رو برگردونم تا نتیجه عمل بهتر باشه. تمریناتی که خودم دارم انجام میدم و ازشون نتیجه بهتری گرفتم رو سوا کردم و اونها رو به شما ارائه میدم. علاوه بر صاف شدگی یک حالت دیگه هم باید در زانوی طبیعی وجود داشته باشه که بهش میگن هایپر اکستنشن و این حالتیه که وقتی سعی میکنید زانوتون رو صاف کنید معمولا مچ پا از زمین بلند میشه. این بلند شدگی مچ پا باید در هر دو زانو مساوی باشه و اگر در زانوی آسیب دیده یا عمل شده به اندازه زانوی سالم نیست شما به این تمرینات احتیاج دارید. بهتره بدونیم چرا این اتفاق بعد از یک آسیب دیدگی یا جراحی برای زانو پیش میاد. وقتی که یک آسیب یا جراحی در زانو به وجود میاد زانو ورم میکنه، دچار درد میشه و اینها یک مکانیزمی رو در بدن فعال میکنه. علت این مکانیزم معلوم نیست، شاید یک پروسه دفاعی باشه، اما اتفاقی که میفته اینه که یک سری از عضله ها بیشتر منقبض میشن و یک سری از عضله ها شل میشن و این ناهماهنگی باعث میشه که زانو صاف نشه. عضله‌ای که مسئول صاف کردن زانوست عضله چهارسر ران یا عضله‌های جلوی ران هستند که بعد از یک آسیب این عضله‌ها ضعیف میشن. اما یک عضله مهمتر وجود داره که در صاف کردن زانو کمکی نمیکنه اما جلوی صاف کردن زانو رو میگیره و مشکل اکثر افراد هم در همین عضله است. عضله‌های پشت ران یا همسترینگ ما در بعد از یک آسیب یا یک جراحی کوتاه و سفت و اسپاستیک میشن و جلوی صاف شدن زانو رو میگیرن. هدف اول ما و تمرینات اول ما معطوف به همین عضله است که بتونیم این اسپاسم یا کوتاه شدگی رو برطرف بکنیم. برای اینکه این تمرین رو انجام بدید یا نیاز به یک فردی دارید که بهتون کمک بکنه یا نیاز به یک کش دارین یا نیاز به یک وزنه داریم. چرا؟ شاید فکر کنید برای اینکه عضله‌ای که کوتاه شده رو به حالت اولیه برگردونیم نیاز به حرکات کششی داریم، اما نه، ما نمیخوایم از این روش وارد بشیم چون تأثیر کمی داره. در عوض برای اینکه عضله‌مون رو ریلکس کنیم میخوایم بریم سراغ خسته کردن عضله، یعنی با تمرین دادن به این عضله انرژیش رو میگیریم و وقتی که عضله خسته بشه خودش رو شل میکنه و اون موقع است که تغییرات خوبی در زانو ایجاد میشه و صاف شدن و تمرینات جلوی ران راحت‌تر و بهتر انجام میشه. روی یک سطحی دراز میکشید رو به شکم
بهتره که زانوتون از انتهای تخت بیرون اومده باشه یا زیر خودتون یک دوشکی پهن کنید که از سطح زمین یک مقدار فاصله بگیرید، اما از ناحیه زانو به پایین خارج از دوشک باشه. پاتون رو در داخل دوتا پاتون رو در داخل یک کش قرار میدید و زانویی که آسیب دیده رو خم میکنید رو به سمت بالا میارید. این تمرین رو باید حداقل 10 دقیقه انجام بدید. هر بار زانوتون رو خم میکنید تا ساق پا و مچ پاتون بالا بیاد، 5 تا 10 ثانیه نگه میدارید و بعد شل میکنید. اول که تمرین رو شروع کردید میتونید با ثانیه‌های کمتر شروع کنید و خیلی فشار نیارید تا عضلاتتون گرم بشه. کم کم سعی کنید که مدت انقباض رو به 5 ثانیه برسونید، بعد به 10 ثانیه برسونید و هر چه بالاتر ببرید هم بهتر هستش. باید این کار رو انقدر انجام بدید و فشار رو به حدی برسونید که وقتی که به دقیقه 8 تا 10 میرسید عضله به حالت لرزش در بیاد. یعنی وقتی میخواین عضلاتتون رو، زانوتون رو خم کنید و ساقتون رو بالا بیارید، عضلاتتون بلرزه. اون موقع نشون میده که عضله به مقدار کافی خسته شده. در شرایطی که کش در دسترستون نباشه، یا میتونید یک وزنه به مچ پاتون وصل بکنید یا وزنه های مخصوص مچ پا، یا اینکه هر چیز دیگه‌ای که وزن زیادی داره حدود 5 کیلو به مچ پاتون متصل بکنید، یا از کس دیگه‌ای کمک بخواید که در برابر خم کردن زانوتون با دست مقاومت کنه و اون فشار رو روی پاتون ایجاد بکنه. بعد از اینکه عضلاتتون به لرزه افتاد، میتونید مطمئن بشید که عضله به مقدار کافی گرم شده و خسته شده و میتونید بعد از این مرحله اگر دسترسی به رول‌های فومی دارید در خونه یا در باشگاه، میتونید از این وسیله هم استفاده کنید تا عضله همسترینگتون رو قشنگ ماساژ بدید و ریلکسش بکنید. یک نکته رو دقت کنید، در حین انجام این تمرین که معرفی کردم و تمریناتی که در ادامه میگم، نباید درد زیادی احساس بکنید. وجود مقدار کمی از درد طبیعیه، اما مقدار این درد نباید بیشتر از حد تحمل شما باشه و شما رو کلافه بکنه. همونطور که اشاره کردم، بیشترین مشکلی که باعث عدم صاف شدن کامل زانو در افراد میشه همین کوتاه شدن و سفت شدن همسترینگه. اگر تا اینجا از ویدیو خوشتون اومده، با لایک کردن ازش حمایت کنید و حتما تجربیات و نظراتتون رو توی بخش کامنت بنویسید، چون خیلی از اوقات میبینم که بینندگان ویدیو با به اشتراک گذاری نظراتشون خیلی به همدیگه کمک میکنن. سابسکرایب کردن و اشتراک گذاری ویدیو هم فراموش نشید. حالا میریم سراغ تقویت کردن عضله‌های جلوی ران که وظیفه اصلیشون صاف کردن زانوه. برای این کار زانوتون رو روی یک میز یا روی یک صندلی قرار بدید و سعی کنید که زانوتون رو صاف کنید. برای این کار حتما باید عضله چهارسرتون رو ببینید که منقبض میشه و تغییر شکل میده. این انقباضات رو باید هر بار 5 تا 10 ثانیه نگه دارید و 10 بار تکرارش بکنید. همزمان با انجام این تمرینات دستاتون رو روی زانوتون بذارید و به سمت پایین فشار بدید که دامنه حرکت رو بیشتر بکنید. معمولاً وقتی که پا رو روی یک سطح مثل میز یا صندلی قرار میدید، انجام این تمرین و فشار آوردن روی دست یک مقدار سخت‌تر میشه. برای حالت جایگزین و حالتی که یک مقدار راحت تر هست، میتونید روی یک صندلی بشینید و زانوتون رو صاف و حالت 45 درجه قرار بدید و کف پاتون رو روی زمین بذارید. حالا باز هم همون کار رو انجام بدید. عضله‌های جلوی رانتون رو سفت و منقبض کنید. سعی کنید که زور بزنید و زانوتون رو صاف بکنید و همزمان با دستتون هم زانوتون رو به سمت پایین فشار بدید تا بتونید رنج و دامنه حرکت رو بیشتر کنید. نکته بسیار مهمی که وجود داره اینه که این تمرین رو باید هر 3 تا 4 ساعت در میون انجام بدید. در واقع نکته بسیار مهم اینه که تکرار حرکات بالا باشه و یک بار در روز واقعا کافی نیست. تمرین دومی که باید انجام بدیم زیاد نیاز به زور زدن و انرژی گذاشتن نداره.
در وقتی که در حال انجام یک کاری هستید، مثل چرخیدن توی اینستاگرام، دیدن یک فیلم یا کارهای شبیه این، لازمه که روزانه چند بار 10 تا 15 دقیقه زانوتون رو روی یک سطحی مثل میز یا صندلی قرار بدید و بذارید که نیروی جاذبه و گرانش کار خودش رو انجام بده. خود این تمرین باعث میشه که زانو صاف و صافتر بشه. اگر میخوای سریعتر پیشرفت کنید یا گذاشتن فقط پاتون روی یک سطح اونقدری که لازمه و پتانسیلش رو دارید صافی زانو بهتون نمیده، میتونید از گذاشتن یک وزنه هم روی زانو بهره ببرید. یک وزنه 5 تا 10 کیلویی میتونه گزینه مناسبی باشه. اما یک نکته رو بهش باید حتما خیلی توجه بکنید. در حالت استراحت بدن ما عادت داره که پا رو یک مقدار به سمت خارج بچرخونه. نباید بذارید این اتفاق بیفته، به خاطر اینکه باعث میشه کشش در همه جای زانو به صورت مساوی رخ نده. پس حتما دقت کنید که نوک انگشتان پاتون باید رو به سقف باشه. و تمرین آخر که یک تمرین تکمیلی هست، به کمک یک کش انجام میشه. اگر در خونه یا در باشگاهتون کش ورزشی موجود هست، میتونید این تمرین رو هم انجام بدید که خیلی میتونه کمک کننده باشه. برای این تمرین یک کش رو به یک جای محکم و پایدار میبندید. بعد پایی که آسیب دیده رو درون کش قرار میدید. پایی که سالم هست رو یه چند سانتی متر، حدود 10 تا 20 سانتی متر عقب‌تر قرار میدید. این حالت باعث میشه که کش زانوی شما رو به سمت جلو بکشه. حالا شما باید بر نیروی کش غلبه کنید، زانوتون رو صاف کنید، 5 تا 10 ثانیه نگه دارید و شل کنید. این تمرین هم باعث تقویت عضله چهارسرتون میشه که بر خم شدگی زانو غلبه بکنه. این تمرین رو هر بار 15 تا 20 تکرار انجام میدید و هر بار 5 تا 10 ثانیه نگه میدارید. یک چند تا نکته مهم رو در آخر ویدیو بهتون بگم که حتما لحاظ کنید. اولا که این تمرینات رو باید هرچه سریعتر شروع کنید. هرچه که بیشتر فاصله بیفته بین آسیب یا جراحی که انجام دادید تا این تمرینات، پروسه درمانی سخت‌تر و سخت‌تر میشه. دوم اینکه این تمرینات رو باید خیلی متعدد و پرتکرار انجام بدید. یعنی یک بار در روز یا 2 بار در روز کافی نیست، هرچی بیشتر بهتر. بهتره که هر 3 تا 4 ساعت در میون این تمرینات رو انجام بدید. و نکته سومی که بعضی اوقات ممکنه آسیب دیدگی های دیگه‌ای تو زانو وجود داشته باشن که راهکارشون درمانی که ما ارائه کردیم نباشه و نیاز به درمان دیگه‌ای داشته باشن. برای اینکه بتونید مشکلات زانوتون رو از جایی که درد میکنه تشخیص بدید، من یک ویدیوی خوب ساختم، خیلی میتونه بهتون کمک کنه. این گوشه میذارم، بعد از دیدن این ویدیو میتونید اون ویدیو رو هم ببینید. امیدوارم که بهتون کمک کرده باشم. مرسی که تا آخر ویدیو با من همراه بودید. تمرینات رو جدی بگیرید. خدا نگهدار.